و آخرین آرماتوری که در تیرچه استفاده میکنیم آرماتورهای ارزی هستن. آرماتورهای ارزی همون آرماتور خرپای تشکیل دهنده تیرچه. این جوشی که شما الان تو این تصویر میبینید همون جوش دستیه، یعنی با ترانس‌های جوشکاری و الکترودهای توی بازار جوشکاری رو انجام دادن و این تیرچه توی کارگاه ساخته شده. توی کارگاه وقتی میخوان آرماتورهای ارزی رو استفاده کنن، این آرماتورها به صورت تکه‌های برش داده میشه و توسط دستگاه خم میکنن و بعد از اینکه خم کردن به صورت تک به تک اینا رو جوشکاری میکنن. همونطور هم که میبینید دو تا جوش که این نقطه های پایین رو جوشکاری کردن و یه نقطه هم در قسمت بالا جوشکاری شده و آرماتور ارزی بعدی رفتن روی آرماتور کشی بعدی، یعنی یکی در میون جوشکاری رو انجام دادن. این به روش دستیه و این آرماتور ارزی هم میگن آرماتور منفرد، یعنی یکی در سمت چپ تیرچه است و یکی در سمت راست تیرچه به صورت یکی در میون اجرا شده. وقتی به روش دستی میایم تیرچه رو میسازیم، انحنای این آرماتورهای ارزی و فاصله شون و زاویه خمشون خیلی دقیق نمیتونه باشه. بنابراین بهتر از تیرچه‌ای استفاده کنیم که خرپاشون توی کارخونه آماده شده. این تیرچه که میبینید خرپاش توی کارخونه آماده شده و اگه دقت کنید توی کارخونه دستگاه نمیاد اینا رو یه دونه برش بزنه و خم کنه. خود دستگاه میاد میلگردهای کلاف رو میکشه و به صورت خرپا در میاره. به این صورت ادامه دار اینو خم میکنه و به صورت اتوماتیک اینا رو جوشکاریشو انجام میده. و این آرماتورهای ارزی به صورت مضاعف یا دوبل یا دوتایی در دو سمت تیرچه تکرار میشن پشت سر هم دیگه. این آرماتور ارزی توی نشریه 543 هم بهمون گفته که میتونیم به چند روش یا به چند حالت جوشکاریشو انجام بدیم. یکی از حالت‌ها اینه. حالت اول اینجوریه که این آرماتور ارزی به صورت تکه‌ای از آرماتور برش داده میشه. آرماتور ارزی میاد از اینجا خم میشه دور آرماتور برمیگرده به این سمت، یعنی دو سمت بازوی پایینی آرماتور ارزی روی آرماتور کششی چپ و راست جوشکاری میشه. آرماتور بعدی هم به همین صورت، این آرماتور که خم شده میاد روی آرماتور فوقانی خم میشه، دوباره میاد سمت چپ تیرچه و این دو ساق آرماتور ارزیه روی میلگرهای چپ و راست کششی پایین تیرچه قرار میگیره و به همین صورت تکرار میشه. حالت بعدی اینجوری که آرماتور ارزی هر دو ساقش روی یه آرماتور کششی قرار بگیره، یعنی یا روی میلگر چپ باشه یا روی میلگر راستیه. اینجا اگه دقت کنید آرماتور ارزی میاد جوشکاری میشه در آرماتور فوقانی، میاد پایین و دوباره رو همین آرماتور کششی سمت راست قرار میگیره. از اون ورم به همین صورت، یعنی دوباره این تکرار میشه چون به صورت مضاعفه، یعنی به صورت دوبل یا دوتایی هست. اگه به صورت منفرد یا تکی بود میشد این حالته. حالت سوم به این صورته که آرماتور ارزی دیگه قطع نمیشه اینجا در پای ساقش، میاد به صورت ممتد از اینجا شروع میشه میره همینجور، دوباره وقتی میاد پایین خم میشه میره بالا، دوباره انحنا پیدا میکنه سمت پایین و این به صورت ممتد ادامه دار هست. تو این تصویر اگه دقت کنید آرماتور ارزی به همین صورت اجرا شده، اومده پایین اینجا خم شده رفته بالا و به صورت ممتد تو این بتون تیرچه تکرار شده. و حالت چهارم آرماتور ارزی مضاعف دقیقاً مثل حالت سومه، یعنی به صورت ممتد هست ولی آرماتور ارزی سمت چپ و سمت راست به صورت معکوس هم اجرا میشن، همونجوری که تو این تصویر میبینید. خب این چهار حالت اجرای آرماتور ارزی به صورت مضاعفه. منتها بهترین حالتی که الان تو ایران داره اجرا میشه و تمام تیرچه‌ها به همین روش توی کارخونه تولید میشن این حالت سومه. دلیلش هم اینه که خود دستگاه میاد به صورت ممتد اینو خم میکنه، به جای اینکه بیاد اینو یکی یکی قطع کنه دوباره یک عدد دیگه بیاد خم کنه و قطع کنه، به جای این قطع کردن های متوالی میاد به صورت ممتد اینو خم میکنه و به صورت خرپا در میاره. این خیلی برای دستگاه راحت تره. دومی که وقتی میخواین قسمت بالاش یعنی اینجا رو دستگاه جوشکاری کنه، دو تا بازو داره که از سمت چپ و سمت راست همزمان میاد این نقطه رو جوشکاری میکنه. ولی اگه به صورت مضاعف معکوس باشه اینجوری باشه با یک بازو در بالا داشته باشه و یک بازو هم در پایین، که معمولا دستگاه به خاطر محدودیت تولید میاد از این روش سوم استفاده میکنن که بهترین و بهینه ترین حالت برای تولید تیرچه هست. من تمام تیرچه‌هایی که به روش کارخونه تو ایران تولید شده دیدم از همین روش سوم استفاده کردم. توی نشریه 543 بند 23212 که در مورد آرماتورهای ارزی توضیح میده، اینجا تو بخش سومش بهمون گفته قطر میلیگردهای ارزی از 5 میلیمتر تا 10 میلیمتر میتونه تغییر کنه.
حداقل قطر برای خرپا با میلگردهای ارضی منفرد 6. یعنی اگه ما به صورت منفرد بخوایم اینجوری تولید کنیم، حداقل قطری که میتونیم برای آرماتور ارضی استفاده کنیم قطر 6 و برای خرپا با میلگردهای ارضی مضاعف، یعنی این 4 حالتی که اینجا وجود داشت، از میلگرد شماره 5 میتونیم استفاده کنیم. این نکته هم توجه کنید که معمولا قطر میلگردها تو ایران اعداد زوجه. شاید شما برخورد کردید که ما میلگردهای 10، 12، 14، 16، 18، 20 و به این صورت داریم. و اینجا چرا میلگرد 5 گفته؟ به خاطر اینکه ما میلگرد 5 هم توی بازار داریم، یعنی کلاف هایی داریم که به صورت شاخه نیستن، به صورت کلاف حلقه هست و اونا آرماتور معمولا 5 یا 5.5 هستن که میتونیم برای خرپای تیرچه استفاده کنیم. در مورد خرپای کارخونه، میلگردهای ارضی از نوع نیم سقف و به صورت مضاعف باشند، چنانچه کارخانه تولیدی از تکنیک نقطه جوش اتوماتیک استفاده نماید، میتواند از 2 میلیگرد هر یک به قدر حداقل 4 میلیمتر هم استفاده کند. تو این تصویر هم اگر نگاه کنید، کیفیت جوشکاری نقطه جوش و کیفیت جوشکاری به روش دستی با الکترود کاملا مشهوده. یعنی شما وقتی خرپای تیرچه رو ببینید به راحتی میتونید تشخیص بدید که آیا به این صورت جوشکاری شده و اگه به این صورت خب مسلما در روش جوش الکترود دستی استفاده کردن و اگه به این صورت جوشکاری شده، یعنی کیفیت جوشش دقیقاً عین همین تصویر هست، از روش نقطه جوش اتوماتیک استفاده کردن. پس به راحتی قابل تشخیصه برای شما. تو همین بخش 4ش گفته حداقل زاویه میلگردهای ارضی نسبت به خط افق 30 درجه و این زاویه معمولا از 45 درجه کمتر نیست. و توی بخش 5ش گفته فاصله میلگردهای ارضی متوالی در تیرچه‌ها حداکثر 20 سانتی متر. یعنی فاصله میلگرد ارضی هم دیگه بیشتر از 20 سانتی متر نمیتونن باشن. و خوبی تیرچه‌هایی که توی کارخونه تولید میشن دقیقاً همینه که این زاویه و فاصله میلگردهای ارضی کاملا دقیق و رعایت شده است. ولی در روش دستی که توی کارگاه میان تولید میکنن، این زاویه و این فاصله کاملا دقیق نمیتونن رعایت کنن. همونجوری که توی این تصویر هم میبینید دقیقاً این زاویه و این ساق‌ها نسبت به همدیگه زاویهشون کاملا متفاوته. و بخش 6 این بند میگه استفاده از آرماتور با نورد سرد برای آرماتور ارضی بلامان است. یعنی آرماتور ارضی که شما اینجا میبینید میتونید به صورت دستی یا با دستگاه به صورت سرد شده خمش کنید که معمولا هم به همین صورته. یعنی دستگاه میاد این میلگرد ارضی رو تو خودش به صورت کلافه میکشه و خمش میکنه و تبدیل به خرپای تیرچه میکنه. خب این تمام محدودیت‌ها و الزاماتی بود که برای آرماتورهای مورد استفاده در تیرچه برای شما ذکر کردم.